اون بالا که من بودم انفجارهای کوچیکی اتفاق می افتاد و خیلی جالب بود. پشت تمام پنجره ها کپسولای پیکنیکی بود، یعنی جایی که من آب می گرفتم پشت پنجره ها، حالا شیشه ها حرارت دیده بود، آب که می خورد میشکست، کپسول پیکنیکی توش بود. ولی دقیقاً یادم نیست کی بود. بعد از اینکه دود سفید اومد یه انفجار بسیار مهیبی بود، یعنی صداش حتی موج انفجارش یه تکونی هم به من داد. متاسفانه یه سر بچه‌ها گیر کردن تو طبقات بالاتر و حالا از پنجره هم که ما می‌خواستیم اقدام به نجاتشون بکنیم، روی پنجره ها فنس بود یا ورق جوش شده بودن، بچه‌های ما اونجا گیر کردن.